درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امشب شما رو آوردم به مرکز خریدی که شکل اشکال هندسیه، نمای بیرونی کاملا از شیشه، حتی برای طبقه طلا و جواهرات از شیشه های ضد گلوله استفاده شده. مساحت کلی آوا سنتر 2560 متر مربع است. 16 طبقه داره. برای اومدن به این مرکز خرید شیک و هندسی شکل شما باید به شمال شرق تهران بیاین، در خیابان اقدسیه و نبش خیابان فیروزبخش. بعد از بازدید از این مکان، خرید کردن و صرف غذا میتونید از متروی نیاوران و ایستگاه اتوبوس اقدسیه به مناطقی که میخواین برید. با هم دیگه بریم به -1 این مرکز خرید و رستورانا، فودکورت ها رو ببینیم و همینطور سوپرمارکت شیک و زیبایی که در این قسمت قرار داره و واقعا دیزاین اون دیدنی.
محله اقدسیه جز مناطق شیک و لوکس تهرانه که قیمت ملک، اگه ملکی که برای 20 سال پیش باشه، از متری 138 میلیون شروع میشه به بالا و ملکایی که برای 10 سال پیش هستن از 148 میلیون به بالا داریم و قیمت ملکایی که نوساز هست از 200 میلیون به بالا. فروشگاه طلا و جواهرات در طبقه اول و همکف قرار دارند و قیمت خرید توی این مرکز خرید طبیعتاً بالاست و میشه گفت که قیمت ها از متوسط رو به بالاست. در طبقه 9 و 10 آوا سنتر رستوران های لوکس با چشمانداز زیبا از شهر تهرانه که میریم با هم دیگه ببینیم و حتی تولد 2 از عزیزان هم در این رستوران بود. اگه دوست دارین غذای سنتی میل کنید حتما پیشنهاد میکنم رستوران سنتی کاخ 40 ستون در این مرکز خرید رو حتما بیاین. یکی از نکات جالبی که آوا سنتر رو خاص‌تر و متفاوت‌تر میکنه وجود آرت سنتری در طبقه 8 که برنامه‌های فرهنگی در آن برگزار میشه. پارکینگ میانی آوا سنتر هم مکانیه که گرد همایی‌های هنری و برگزاری رویدادهای مختلف در آن اجرا میشه. دوستان عزیزم، اگه تا الان کانال رو سابسکرایب نکردین خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید تا انرژی بیشتری به من بدین و از من حمایت کنید. اینجا هم نمای خیلی زیبا از شهر تهران بود که موقع صرف غذا میتونین از این منظره لذت ببرید.
امیدوارم از این مرکز خرید هندسی شکل لذت برده باشین. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.